سلام خوش اومدید. نور محمد هستم. میخوایم 10 تا از فناوری‌های خطرناک را در آینده با هم دیگه بررسی کنیم. هر فناوری جدید نکات منفی خودش را به همراه دارد، اما برخی از عوارض جانبی خطرناکتر از بقیه هستند. در بیشتر از موارد عوارض جانبی که اکنون با اون مواجه میشیم تنها ناراحت کننده هستند، ما در آینده ممکنه کشنده تر باشند. فناوری های پیشرفته هر روز پیش از پیش داستان های تخیلی بیرون آمده و در زندگی روزمره ما جای میگیرند. ما امروزه میتوانیم کارهایی را انجام بدیم که نسل پیش از ما تنها رویای اون را میدیدند. نکته‌ای که برای ما تأثیر برانگیز خواهد بود این است که نه تنها رویاها بلکه کابوس‌های اونها نیز برای ما به واقعیت پیوست. لطفاً با جهان آینده همراه باشید تا با 10 فناوری ترسناک آینده آشنا بشوید. شماره 10: چاپ اندام‌های بدن. به گفته استوارت ویلیامز، قلب مصنوعی چاپ شده با فیلتر سلولی در کمتر از 10 سال آینده در دسترس خواهد بود. فواید چاپ اندام‌های مصنوعی کاملا آشکاره. مثلا بدن شما دیگر اندامی که با سلول‌های شما چاپ شده پس نخواهد زد. حتی انتظار برای اهدا کننده عضو بی‌معنی خواهد شد. اما عوارض جانبی اون هم قابل توجه و حتی ترسناک است. آیا تکیه بر این واقعیت می‌توانیم مزایایی که برای خودمان چاپ کنیم؟ زندگی پرخطرتر را پیش نخواهیم گرفت؟ چه زمان طول خواهد کشید که تصمیم بگیریم که کل بدن انسان را از نو اختراع کنیم؟ واقعا خطرناکه. شماره 9: گوشت مصنوعی. خوردن زیادی گوشت برای بدن مضر، برای محیط زیست زیان آوره و میلیون ها حیوان بیگناه را نیز به کشتن خواهد داد. شرکت مدرن میدو از جمله گروه‌هایی است که راه حل برای این مشکل دارد. برای به دست آوردن این گوشت هیچ حیوان ذبح نمیشه. این فناوری از همان بافت‌ها و مسائل استفاده می‌کنند که در کاربردهای پزشکی هم به کار برده شده‌اند. اما این بار از اونها گوشت تولید نمیشه. ممکنه نگرانی‌ها بابت سلامت غذایی محصول داشته باشه، اما مسئله اصلی اینه مصرف کنندگان ایده گوشت مصنوعی را اون خطر ترسناک که به اون فکر هم نکنند. شماره 8: انسان‌های قابل حک شدن. در اکتبر سال گذشته یکی از محققین همکار مکافی با مهندسی برعکس یک فرسنده پیسمیکر یا ضربانساز قلب توانست به شیوه دست بیابد که به کمک اون میتوان شوک الکتریکی کشنده را پیسمیکر و فاصله نومیتری قرار داشت ارسال کند. پیسمیکرها را میشه از راه دور فلش کرد و از نو برنامه‌ریزی کرد. این موضوع هنگامی که این پلن یا پروسه شما توسط افراد خوب درست میشود بسیار عالی است، اما این به این معنی است که سخت افزار انسان را برای انجام قتل اون هم به صورت ناشناس و از راه دور هک کرد. شماره 7: حشرات الکتریکی. اگر حشرات واقعی برای شما مزاحمت ایجاد می کند، پس نظرتون در رابطه با این حشرات چیه؟ این جانوران الکتریکی به کمک میکروفون و دوربین هایشان می توانند شما را رهگیری کرد و حتی نمونه های DNA شما را استخراج کنند. البته فراموش نکنید این ابزارها چندان از واقعیت دور نیستند. شماره 6: تشخیص چهره. گوگل همین حالا هم اپ های تشخیص چهره را برای گوگل پلاس هم ممنوع کرده است، اما این هم تنها یک قطره از دریاست. فناوری اسکن کردن چهره از پیش هم نیز وجود داشت. این فناوری روز به روز هوشمندتر، سریعتر و قدرتمندتر می شود. سیستم های نظیر مثل آیوسیوور، لنسویکس برای مکان های شلوغی مثل فرودگاه ها، مراکز خرید و استادیوم ها طراحی شدند و کاربردهای بیشتر میارن کار را سهل کردن. اما شماره 5: تبلیغات هوشمند و تهاجمی.
تبلیغات هوشمند از اون چه فکر میکنید از ما نزدیکتر است. فناوری‌های نظیر ساین آی دوربین را که یک بیلبورد متصل کرده و با استفاده از فناوری‌های تشخیص چهره همه را رصد می‌کند. به این ترتیب می‌تواند تبلیغات درست در مورد شما پخش کند. پورتوهای صوتی هولوسونیک میتونن کلیپ‌های صوتی و صداها را بدون مزاحمت پخش کنند. تصور کنین چنین فناوری با مثلا اطلاعات گوگل پلاس و فیسبوک ترکیب شده یا با پایشگرهای سلامتی شما که احتمالاً پوشیدنی خواهد بود ارتباط برقرار کنند، چی خواهد شد؟ شماره 4 اسکنر چشمی. سایت دور در مقاله درباره این اپدیت میپرسند زمانی که تشخیص و اثبات هویت به سادگی یک عکس باشند دنیا چی جایی خواهد بود؟ اسکنری که در فاصله 18 متری ممکن است کار کند. فهمیدین این چنین تکنولوژی را میپسندین یا نه؟ تنها به اندک زمان نیاز دارند. این سیستم های تشخیص بایومتریک میتوان برای رهگیری افراد برای گروه های مختلف استفاده کرد. عملا جامعه را به یک است بازرسی بزرگ تبدیل کرده. و اگر از ایده شناسایی کارت های ملی واهمه دارید، نظرتان درباره چنین فناوری ها چیست؟ شماره 3 پاک کننده مغز. احتمالاً شما فیلم های مردانی سیاه‌پوش و درخشش ابدی یک ذهن پاک را دیدید. اون ایده ها در حال تبدیل شدن به واقعیت است. پاک کننده های مغز می توان خاطرات بد، ناراحت کننده یا مطلب سیاسی را از ذهن شما پاک کنند. این کار به ماشین های عظیم احتیاج ندارد. به وسیله ترکیب شیمیایی که پروتئین های خاصی از بدن را هدف قرار داده و باعث شکستن از پیوندهایی می شود که ما را قادر به یادآوری خاص می کنند. دادساکتور که یک محقق هست گفته است راه های زیادی وجود دارد که می توان با داروها انجام داد، اما پاک کننده های حافظه تنها به مغز موشها محدود است. شماره 2 لیزرهای کوچک. مشکل اصلی های لیزری حجم بزرگ اون است و این کارشان را کم می کند و شما به سختی می توانید یک ناب جنگی بزرگ را به شهر بیاورید و یا یک هواپیمای بزرگ را مانند یک گیر جنگی برانید. اینجاست که دارپا وارد می شود که هدفش کوچک کردن اسلحه لیزری تا اندازه‌ای است که بتوان اون را روی یک جیت یا روی ماشین نصب کرد. این لیزر طیف وسیعی را در پلتفرم‌های نظامی فراهم کرده که می‌تواند هدف را از زمین به هوا یا از هوا به زمین نقطه‌ای نابود کند. و در آخر شماره 1 اسلحه‌های زیستی. اسلحه‌های زیستی از دوران باستان پیکان‌های زره آلود مورد استفاده قرار گرفته، اما نمونه‌های امروز به شدت کشنده‌ترند. ترکیبات دی ان ای دانشمندان را قادر ساخته تا ویروس‌های کشنده‌ای را که از مدت‌ها پیش از میان رفته است دوباره بازسازی کنند. به عنوان مثال ویروس آنفولانزای سال 2018 که اتفاق افتاد در سال 2004 بازسازی شده بود. خیلی ها میگن که از پاتوژن های موجود با استفاده از دانش شیمی می شود یک سلاح ضد بشری سمو اما به شدت کارآمد و کشنده ساخت. سابسکرایب